در منطقه ما زنها نماز را نشسته خواندن عادت کردند. التماس به همین مسئله روشنی می انداختید. و البته ما در این بابی که زنها نماز نشسته می خوانند قریب که خیلی صحبت‌های زیاد حتی در باب همان نماز، فضیلت نماز در این بابت صحبت داشتیم، لیکن باز میگوییم که هر یک جوان دختر و هر یک مادری که امروز الحمدلله که نماز میخواند باید که نماز راستا خوانده شود. باور کنید این ممکن که بعضی انسان‌های با وجود داشته باشد که گوید که اکنون همون پیشینه ها اجازت دادگی هم که زنها نشسته خوانند، باور کن همون پیشینه کسی که همین اجازت داده است وای باور کن وای گوری آباد ندارد. این مقابل فرض الله صحبت کردگی هست. من از یک داملای گویم باور کن در همین شهر سخت نرسد نامشم نمیگیریم که من شاهد دارم همراهم یک نفر مولانا اینا در همین جا دعاگوی ما و شما از پهلوی من بود. وقتی از همون داملا پرسیدن که همین زنها نشسته خوانند یا راستا، گفت زنها نشسته خوانند. ما در پهلوش ایستادگی هستیم از ما نپرسیدن. بعد گفتن همین سببش در چی باشد که زنها نشسته خوانند و مردها راسته؟ اون داملا چی گفت؟ داملا نامش داملا اسوای بیچاره. وای گفت که آخه زنها چی گفتن؟ زنها گفت کاواکیاشون زیاد است. این دلیل بینیم باور که شرمندگی هست. وای نامش داملا هست باور کنیم. از پس نماز میخونه مردم. گفت کاواکیهاش زیاد است. این آیت های قرآن، این قدر مسئله هایی که در کتاب در باب قیام آمده است، راستا نماز خواندن چی برای مرد چی برای زن چی هست؟ فرض است. فرض. اگر مبادای همون زن خواه دختر است خواه مثال مادر است اگر نشستن نماز خواند وای نمازش نماز نمی شود، با ترک فرض نماز فاسد می شود. این ترک واجب هم نیست که خواه گویم با سجده سهو درست می شود، ترک فرض می شود. راستا نماز خواندن فرض است. با تمامی چی آیت های قرآن چی احادیث ها چی تمامی بگیم امام هایی که داریم همه اتفاق به این هستند که نماز راستا خوانده شود، چی برای زن چی برای مرد. حتی اگر عذری که مثال در زن هست در مرد هم اگر همون عذر پیدا شود مرد هم نشسته نماز خواند جایز است. اگر همین زن فشار خون دارد راستا نماز خواندن نمیتواند نشسته خواند. اگر فشار خون در مردم که وجود داشته باشد نشسته نماز خواند، اگر راستا نماز خواندن نتواند. یعنی برای مرد و زن حکم برابر است. برای همین از همه شما با خواهش میکنم انشاءالله در خانه های شما من باوری دارم زنهای شما خواهرهای شما کلینهای شما نبیره های شما نمازخوان هستند، با اونها برسانید که نماز تا نماز نمیشود. داملا وقتی که این سخن گفت دیگر من چی جایی که این کمپیرهای بی سوادی که امروز مثال به همون دخترهاشون فتوا میدن که نشسته خوان، یک زمانهای بود حتی پاچه هاشون هم میکشیدن، پاچه را میکشیدن بعد به پاچه نشسته نماز میخواندن. این گناهگاری از ترک سطر میشود. باور که کدام خانه سوخته کدام دشمنی بود، مثل همین داملای دشمنی که الحال وجود داره. علم نداری بگو نمیدانم، جای عیبش نیست. پیغمبر گفتن نمیدانم خودش علم است. اگر گویی که نمیدانم خودش علم است. شرم میکنه که من مثال خیلی البته سله دارم کله دارم چند مردم مرا میشناسد گویم نمیدانم، بعد مثال مرا یگان سومم نمیتن البته یا امامم نمیکنن گفته